من بخش دوم در واقع اینتروداکشن موبیوس رو برای شما توضیح بدم. ما هنوز در مقدمه هستیم. ویدیوهای تهیه شده که با یک تأخیر زمانی اونها رو در کانال یوتیوب قرار میدیم. تصمیم دارم وبسایت ها رو زودتر آماده کنیم به صورت یک مدل حقیقی که با آنچه که تعریف شده آشنا بشید. ابتدا من ساختاری که برای موبیوس تشکیل داده شده رو به شما معرفی بکنم. خیلی کوتاه اسمشو گذاشتیم اکوسیستم موبیوس که در واقع موبیوس کریتیو لب بخشی از این اکوسیستمه که در واقع یک زیر مجموعه به نام موبیوس کور قرار میگیره. موبیوس اکوسیستم 4 حوزه داره. بخش مهمش موبیوس کور هست که تمام تفکر، اندیشه و موتور تولید مفهوم ها و رویای موبیوس در اونجا اتفاق میفته. بخش دومش اسمشو گذاشتیم موبیوس E2 که مخفف Education and Ecosystem هست. در E2 که به تفکیک همه اینها ویدیوهای مشخص دارن برای توضیح، یک بخش آموزشی شکل گرفته، نه با سیستم های کلاسیک آموزش بلکه با یک نوع سیال بودن از به هم پیوستن افکار و اندیشه ها، تجمیع شدن، کراد نتورکینگ که حاصل اونها میره در یک کتابخانه، یک آرشیو دیجیتال. امیدوارم بی نهایت باشه و بتونیم از اون استفاده بکنیم و در عین حال تعاملات رو نمیخوام از این لغت‌های کلیشه استفاده کنم، گفتگوهایی که آدم‌ها اونجا با هم انجام میدن و به یک در واقع بر اساس یک هدف به یک دستاوردی میرسن. نه سنی وجود داره، نه مدرک تحصیلی وجود داره. بیان مفهوم این همکاری علمی و اندیشه و فکر در به هم پیوستن افراد، افکار و اندیشه هایی که میتونه مثمر ثمر باشه برای آن زندگی آینده برای انسان که تعریف کردیم. خب تمام اینها ساختنه، مثل معماری که ساختنه. از اون دیسیپلین ها داریم برای ساختن این ساختار اکوسیستم موبیوس استفاده میکنیم. در بخش دیگری استودیوهای ویتروویوس قرار دارن. 10 تا استودیوه که باز در ویدیو مربوطش میگیم، توضیح میدیم. در هر استودیو یک مسئله اول طراحی میشه، یک مسئله رو کشف و خلق میکنیم و بعد به راه حلش میرسیم که هر استودیو یک محصول، یک پروداکت خواهد داشت. و بخش آخر که اسمشو گذاشتیم رادیو بوتیک که در واقع مرکز اولین پروداکت خود موبیوس هست با رویکردهای، من اسمشو میذارم بازیگوشی، علاقه شخصی که من به رادیو داشتم و سعی کردیم بر اساس استفاده از تکنولوژی و نوآوری AI یه ویژگی هایی برای این رادیو بوتیک تعریف بکنیم. حوزه فرهنگ رو میپوشونه، حوزه موسیقی رو میفروشه و در بستر یک جغرافیاهای مشخص عمل میکنه که بعدا میتونه تبدیل به یک شبکه هایی بشه و براشون یک خاصیت ها، ویژگی ها، آرمان هایی تعریف کردیم. صحبتم رو کوتاه میکنم چون هدف از این اینتروداکشن، این معرفی شماره 2 این هستش که مثال عینی بزنم که کجا از معماری، از دیسیپلین ها استفاده میکنیم. تاکید میکنم ما دفتر معماری نیستیم، گروه معماری نیستیم، گروه ویژوالیزیشن نیستیم، اما از ابزارهایی که در ساختن اون مسیر استفاده شده در تعریف اکوسیستم موبیوس بهره جستیم. آنچه من تا الان برای شما گفتم را به صورت یک ساختار از معماری کمک گرفتم که تعاریفی که کردم رو برای شما نمایش بدم و این میتونه مثالی باشه که ما چگونه از دیسیپلین های معماری استفاده میکنیم. بنابراین اکوسیستم موبیوس و زیر مجموعه هاشو به صورت یک نمایش ساختاری، یک فیزیک به شما نشون میدم و
باعث میشه که ذهن شما با گفته من همسو بشه و بدونید آنچه از اکوسیستم موبیوس تعریف میکنیم یک فضا، یک اسپیس، یک سایت، یک کمپوس نیست فیزیکی. اما برای اینکه توضیح بدم اینو ساختم، به شما نمایش میدم و این اکوسیستم فقط در فکر و اندیشه و دنیای دیجیتال و اینترنت قرار داره و شاید کلش مثلا در یک گجت اینقدی یا در یک اپلیکیشن، در یک سامانه ای از داده های هوشمند قابل عمل کردن و اعمال باشه. بنابراین بعد از این صحبت هم شما شاهد یک ویدیویی هستید که آنچه توضیح دادم را برای شما نمایش میده و این در واقع من اسمشو گذاشتم اکوسیستم موبیوس رو برای شما شبیه سازی کردم و انشالله در ویدیوهای بعدی به باز کردن هر کدومش میپردازیم. همزمان وبسایت ها داره تشکیل میشه و امیدوارم در قدم اول که هیچ عجله‌ای ندارم برای اولین بار در زندگی، نخستین محصول اون که رادیو بوتیک هست رو به یک MVP تبدیل کنیم و همه آن را ببینید. متشکرم. The ecosystem metrics are surging. Yes, the projections align perfectly. This validates our model. Let's optimize the variables. وضعیت داده ها رو چک کنید. بهروز رسانی برای نمایش دیوار. عالی، نمایش رو فعال شد. همه سینک هستیم. Welcome to Radio Boutique. This is our live broadcast room. The waves are going out now. Status update on the quantum node. Rerouting data flow to bypass the anomaly. Confirmed. Projections are stabilizing. Good.